سلام، من آریا هستم و داخل این ویدیو قراره یه هویه 12 ولت با یه مداد درست کنیم. پس سابسکرایب رو بزن، زنگولش هم بزن و برو بریم برای ساختش. نیاز بدون مداد چوبی داریم که رنگش مهم نیست و یه مقدار سیم المنت یا که من از مغزی هویه برداشتم و یه دونه مقاومت 180 اوم برای LED مون و یه دونه سوکت ورودی 12 ولت یا آداپتورها که آداپتور من از این سوکت ها میخورد، یه دونه LED 3 ولت و یه دونه کلید قطع و بس و یه دونه پیچ برای مغزی هویه‌مون که توی این اندازه واقعا اوکیه و یه مقدارم از این وارنیش‌های نسوز و این همون سیم المنت اونه که من از اون مغزی باز کردم. اولین کاری که میکنیم یه دونه سوراخ باید انتهای مداد چوبیمون با مینی درلمون بزنیم که این مینی درل ساختش توی ویدیوهای قبلی ما هست و اون بالا لینکشون میذارم، میتونیم بزنیم و بریم ببینیم. توی این قسمت باید انتهای پهن میخمون رو قیچی بزنیم و یه دونه مغزی درست کنیم برای هویه. بعد از اینکه مغزی رو داخل مداد خودمون قرار دادیم، حالا باید به مقدار لازم از اون وارنیش نسیجمون روش بکشیم و بذاریم. تو این قسمت باید با اون مقدار سیم المنتمون یه المنت روی وارنیش نسوزمون به صورت مارپیچی درست کنیم. بعد از آیخ کردن سیم المنتمون با وارنیش های نسوز، حالا باید سوکت ورودی 12 ولت و کلیدمون رو به مدادمون وصل کنیم. بعد از وصل کردن سوکت ورودی و کلیدمون و سیم کشی‌هاشون، حالا سیم کشی‌های LED اون رو انجام میدیم. خب بعد از وارنیش گذاری و سیم کشی هامون مداد ما آماده است و باید بریم برای تستش. من از آداپتور 12 ولت 2 آمپر استفاده کردم که شما آمپر بیشتر داشته باشین جریان بیشتری دارین و در نتیجه المنتمون زودتر داغ میشه. به این صورت کار میکنه. کلید اگر خاموش باشه LED ما سبزه و اگر
کلید رو روشن کنیم و المنت شروع به کار کنه، LED ما خاموش میشه. توی چند ثانیه المنت ما داغ میشه و هویه کاری رو میتونیم توی چند ثانیه انجام بدیم، برخلاف هویه هایی که باید چند دقیقه باید صبر کنیم تا داغ بشه. ولی این هویه هم ولتاژ کمی میگیره، هم زود داغ میشه و آماده کاره و حتی میتونید با یه دونه باتری 12 ولت هم ازش استفاده کنید. اگر از این سبک ویدیو خوشتون میاد حتما سابسکرایب بشین، زنگولش هم بزنید، لایک و کامنت هم بذارین که انرژی مضاعفی به من میده برای ساخت ویدیو بعدی. مرسی که تا اینجا بودین. مثل همیشه تا یه ایده و یه ویدیو خفن دیگه، فعلا خدا نگهدار.